اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. این جلسه درباره تأیید کتاب سلیم از طرف اهل بیت علیهم السلام هستش. از صفحه 56 شروع میشه. کتاب شریف سلیم با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی. عرضه کتاب شریف و احادیث اهل بیت علیهم السلام بر امام معصوم علیهم السلام. در مورد کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه، امضای ائمه معصومین علیهم السلام و تایید صحت محتوای کتاب از جانب ایشان و حتی دفاع از آن به گونه‌ای صورت گرفته است که نظیر آن در کتب مربوط به زمان ائمه علیهم السلام دیده نمی شود. سلیم ابن قیس رحمت الله علیه شخصا احادیث کتابش را خدمت امیرالمؤمنین علیه السلام و امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام عرضه می کرده است. بعد از او ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه ناقل کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه احادیث شریف آن را در محضر امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر علوم نبیین علیهم السلام مطرح کرده است. پس از آن هم حماد ابن عیسی ناقل چهارم کتاب احادیث آن را خدمت امام صادق علیه السلام عرضه کرده است. در همه این موارد ائمه علیهم السلام سلیم رحمت الله علیه و کتاب شریفش را در سطح بالایی تأیید فرموده و از آن دفاع نمودند. پیداست که تأیید از طرف امامان معصوم علیهم السلام که حجج الهی هستند، بیانگر امضای خداوند متعال و تصدیق پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و این از افتخارات کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه است. کلام امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین در تأیید کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه به عنوان دفاع از کل کتاب و مطالب آن در حدیث 10 همین کتاب از امیرالمؤمنین علیه السلام کلامی نقل شده که خلاصه آن چنین است: سلیم رحمت الله علیه از امام علیه السلام سوال می کند که من از شما و از سلمان و ابوذر و مقداد رحمت الله علیهم احادیثی شنیدم، ولی در دست مردم احادیثی است که با گفته های شما مخالف است. علت این مسئله چیست؟ حضرت علیه السلام در جواب سلیم رحمت الله علیه مطالب مفصلی می فرمایند که خلاصه اش چنین است: آنچه در دست مردم است مخلوطی از حق و باطل و صدق و کذب است. مردم بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دروغ می‌بندند و بدین وسیله به امامان ضلالت تقرب می‌جویند و بدین گونه احادیثشان را با احادیث خاندان رسالت منطبق نمی‌شود و بدین گونه احادیثشان با احادیث خاندان رسالت منطبق نمی شود. در مقابل آنچه از دست ما به تو رسیده حقایق دین است و باطلی بدان مخلوط نیست. مجموع این حدیث تأییدی از جانب امیرالمؤمنین علیه السلام نسبت به مطالب مدون در کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه است. کلام امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام در تأیید کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه. امام سجاد علیه السلام پس از 3 روز که کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه به طور کامل نزد آن حضرت علیه السلام قرائت شد و امام علیه السلام به مطالب آن گوش فرا دادند، فرمودند سلیم رحمت الله علیه راست گفته است، خداوند متعال او را رحمت کند.
اینها احادیث ماست که نزد ما شناخته شده است. مدارک این حدیث چنین است: 1. در سرآغاز کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه ابن عزینه از ابان رحمت الله علیه نقل کرده است در بهارالانوار شریف جلد 1 صفحه 76 و جلد 23 صفحه 124 و نیز در اثبات الهدات جلد 1 صفحه 663 به نقل از کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه نقل شده است. 2. اختیار معرفت الرجالش رجال کشی رحمت الله علیه جلد 2 صفحه 321 وسائل الشیعه جلد 18 صفحه 72 نیز از آن کتاب شریف نقل کرده است. 3. مختصر البصائر صفحه 40 وسائل الشیعه شریف جلد 20 صفحه 12 و بهارالانوار شریف جلد 53 صفحه 66 نیز از آن کتاب نقل کردند. اینک توضیحی در رابطه با اهمیت این قرائت و استماع از جانب امام معصوم علیه السلام عرض می شود. اقدام به قرائت و گوش فرا دادن به مطالب کتاب به طور کامل در 3 روز متوالی از صبح تا شب در زمانی که این گونه روش‌های تحقیقی متداول نبوده و با در نظر گرفتن انجام این کار در زمان وحشتبار حجاج و نیز با توجه به وقوع آن در ایام حج، همه اینها اهمیت این برنامه و بنیادی بودن این سخن حضرت را میرساند. امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام در این کلام کوتاه 3 جنبه مهم را مورد توجه قرار دادند. از یک سو سلیم را به عنوان یک محدث صادق معرفی کردند و از سوی دیگر با رحمت فرستادن بر او اشاره به محبوبیت او در پیشگاه خداوند متعال و ائمه معصومین علیهم السلام نمودند و نهایتاً احادیث کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه را تایید تمام عیار کردند، بدین صورت که این مجموعه را به طور کامل احادیث آل محمد علیهم السلام دانستند و تصریح فرمودند که از نظر معنی و محتوا نیز همه آنها نزد ائمه معصومین علیهم السلام شناخته شده است. دنباله این تایید کامل دفاع امام علیه السلام از کتاب سلیم رحمت الله علیه است که در بخش اول مقدمه بیان آن گذشت و متن آن در سرآغاز کتاب سلیم خواهد آمد. کلام امام صادق علیه السلام در تایید کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه: امام صادق علیه السلام فرمودند هر کس از شیعیان و محبین ما کتاب سلیم ابن قیس هلالی رحمت الله علیه نزد او نباشد، چیزی از امر ولایت ما نزد او نیست و از مسائل مربوط به ما چیزی نمیداند. آن کتاب الفبای شیعه و سری از اسرار آل محمد علیهم السلام است. این حدیث در مدارک زیر نقل شده است. 1. علامه مجلسی رحمت الله علیه این حدیث شریف را در نسخه ای از کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه که در سال 609 استنساخ شده دیده است که همان نسخه خطی شماره 30 در فصل 10 این کتاب شریف است. 2. در نسخه خطی شماره 35 که از روی نسخه خطی سال 609 نوشته شده این حدیث عیناً موجود است. 3. در نسخه خطی شماره 36 که آن نیز از روی نسخه سال 609 استنساخ شده موجود است. 4. در آخر نسخه خطی شیخ خر عاملی رحمت الله علیه که در سال 1087 نسخه برداری شده این حدیث شریف آمده است که همان نسخه خطی شماره 1 در فصل 10 این کتاب شریف است. 5. در نسخه های خطی شماره 15, 19, 32, 37, 38 و 42 از نسخه های کتاب سلیم رحمت الله علیه نیز این حدیث عیناً موجود است. 6. تکملة الرجال جلد 1 صفحه 467 به نقل از دستخط علامه مجلسی رحمت الله علیه در حاشیه مرآة العقول. 7. مستدرک الوسائل جلد 3 صفحه 183. 8. تنقیح المقال جلد 2 صفحه 54. 9. از ذریعه جلد 2 صفحه 152. سخنان امام حسن
حضرت مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام و امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر علوم النبیین علیهم السلام و امام صادق علیه السلام در تایید احادیث کتاب شریف سلیم. در آخر حدیث 10 کتاب شریف سلیم به عنوان تایید حدیث سلیم رحمت الله علیه مطالبی به نقل از امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام و امام سجاد علیه السلام و امام باقر علیه السلام و امام صادق علیه السلام آمده است و خلاصه آن چنین است که فرمودند آنچه سلیم رحمت الله علیه نقل کرده اولا صحیح است و ثانیاً ما نیز از پدرانمان شنیده ایم و ثالثاً سلیم رحمت الله علیه آن را به طور دقیق و بدون کم و زیاد نقل کرده است. مدارک این حدیث شریف چنین است: 1. حدیث 10 کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه. 2. مختصر اثبات الرجعه تألیف فضل ابن شازان رحمت الله علیه حدیث اول. 3. اعتقادات شیخ صدوق رحمت الله علیه حدیث آخر. 4. اختیار معرفت الرجال یا رجال کشی رحمت الله علیه جلد 1 صفحه 321 حدیث 167. سخنان امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر علوم النبیین علیهم السلام در تایید کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه. در آخر وصیت‌نامه امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین که سلیم رحمت الله علیه نقل کرده به نقل از امام باقر علوم النبیین علیه السلام آمده که آن حضرت علیه السلام فرمودند این وصیت امیرالمؤمنین علیه السلام است و این نسخه کتاب سلیم ابن قیس هلالی رحمت الله علیه است که به ابان رحمت الله علیه سپرده و برای او قرائت کرده است. ابان رحمت الله علیه گفته من کتاب را خدمت امام زین العابدین رحمت علیه السلام قرائت کردم و آن حضرت فرمود سلیم رحمت الله علیه راست گفته است، خداوند متعال او را رحمت کند. مدارک این حدیث شریف چنین است: 1. غیبت شیخ طوسی صفحه 117 بهار شریف جلد 42 صفحه 213. 2. تهذیب شیخ طوسی جلد 9 صفحه 176 صفحه 714. 3. الدر النظیم نسخه خطی به نقل مقدمه کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه چاپ نجف صفحه 15. خلاصه این حدیث شریف تایید همه کتاب سلیم رحمت الله علیه است و آنچه ابان رحمت الله علیه در اول کتاب از امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام نقل کرده در اینجا از قول امام باقر علوم النبیین علیهم السلام از ابان رحمت الله علیه نقل شده و تایید سخن ابان رحمت الله علیه و سلیم رحمت الله علیه از لسان امام علیه السلام محسوب می شود و با توجه به اینکه این مطلب در پایان حدیث 49 از کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه است، از جهتی تایید خاص این حدیث سلیم رحمت الله علیه نیز خواهد بود. این بود آنچه از تایید ائمه علیهم السلام درباره سلیم و احادیث آن به ما رسیده است. همین افتخار سلیم را بس که نزد امامانمان علیهم السلام شناخته شده بود و او را به نیکی یاد کردند و آنچه او نقل کرده تایید فرمودند. خب تا همینجا کافیه. سخن ما درباره اهمیت و اعتبار کتاب شریف سلیم به تایید اهل بیت علیهم السلام بود. خداوند متعال رو شاکرم که چنین توفیقی رو به این روسیاترین و این گناهکارترین داد که این کتاب شریف رو که اهل بیت علیهم السلام تایید تمام عیار کردن در قرائت کنم. شما رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری با علامه اللهیاری، دعا برای فرج، لعن قاتلین غاصبین و دشمنان اهل بیت علیهم السلام، خصوصا غاصبین ولایت اهل بیت علیهم السلام رو فراموش نکنین. اللهم لعن
اول از ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تابع له علی ذلك اللهم العن الاصابة التي جاهدت الحسین علیه السلام و شاید و باید و تابت علی قتل اللهم العنهم جمیعا اللهم عجل لولیک الفرج اللهم عجل لولیک الفرج اللهم عجل لولیک الفرج. خداوند متعال نگهدار شما باشه. اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری وگر مهر علی در سینه ات نیست بسوزی گر هزاران پوست داری بسوزی گر هزاران پوست داری مولا علی جان.